سلام و درود عرض میکنم خدمت همه دوستان و همراهان عزیز. امیدوارم که حال همگی خوب و عالی باشه. توی این ویدیو قرار استش که خیلی سریع یاد بگیریم چجوری میتونیم یک روند رو تشخیص بدیم و ببینیم روندی که توی بازار حاکم است چه نوع روندیه. با من همراه باشید. خب بچه، خب همونطور که میدونید ما سه نوع روند داریم. یک روند صعودی به سمت بالا داریم، یک روند نزولی به سمت پایین داریم، یک حالت رنج هم داریم که خب بازار هیچ گونه روندی نداره. خب ما یک استراتژی واسه این روند رنج داریم که حالا بعداً توی ویدیوهای بعدی در رابطه باهاش صحبت میکنیم. منتها الان مورد بحثمون این استراتژی روند رنج نیست. ما خیلی سریع میخوایم تشخیص بدیم که روندمون چه نوع روندیه و آیا در حال مثلا حرکت به سمت بالا هستیم یا قیمت داره صرفا یک اصلاحی رو انجام میده برای ریزش بیشتر. ببینید، مهمترین چیز توی یک روند اینه که ما بتونیم تشخیص بدیم قیمت داره سقف و کف های سوینگ بالاتر میزنه. سقف و کف سوینگ یعنی سقف و کف های در تایم فریم بالاتر. خب و به این حرکت اصلی که اتفاق میفته ما نیاز داریم، نه این حرکت کوچیکتر که ما بهش میگیم اصلاح. ببین، ما به این اصلاح ها کاری نداریم و نباید تو دام این اصلاح ها بیافتیم. چرا؟ چون که خب این اصلاح ها خیلی حرکات معمولا ضعیفتری رو دارن، معمولا طول موجشون خیلی کوتاه‌تره و توی این اصلاح ها معمولا بازار سردرگم روند خاصی رو نداره. به همین دلیل ما باید اینا رو بهشون توجه نکنیم. خب چیزی که برای ما خیلی مهمه و در اولین نگاهی که شما وقتی چارت رو باز میکنید لازمه که بهش توجه بکنید اینه که اول از همه تایم فریمتون رو میارید تو تایم فریم 4 ساعته. بعد از اون دنبال جاهایی میگردید که اینجوری 8 یا 7 داره. ببینید 8 یا 7 داره. وقتی که 4 تا از اینا رو پیدا کردید و دیدید دوتای آخری که پیدا کردید بالاتر از دوتای قبلیه، میتونید بفهمید که روند من روند صعودی و به سمت بالاست. حالا اگر دیدید این 7 و 8 هایی که پیدا میکنید، دوتای آخری که پیدا کردید پایین تر از دوتای قبلیه، میتونید بفهمید روندتون نزولی و به سمت پایینه. فقط نکته‌ای که وجود داره، ببینید این 7 و 8 هایی که مشخص میکنید مثلا قیمت داره به سمت بالا میره، بعضا یه همچین حالتی میشه، بعد به سمت بالا میره. خب الان 7 و 8 اصلی شما یعنی سقف و کف اصلی شما میشه این تو هم یه 4 تا دونه 7 و 8 هست. خب ولی اینا رو نباید بهش توجه کنید چون که این تو دل 7 و 8 اصلی ماه، تو دل 7 و 8 قبلی ماه، تو دل سقف و کف قبلی ماه. پس سقف و کفای تو دل سقف و کف قبلی رو ما اصلا باش کاری نداریم. و یه نکته دیگه، اگر دیدید سقفاتون و کفاتون تقریبا توی رنج بود و اصلا نمیشه فهمید داره میره بالا نمیشه فهمید داره میاد پایین، اون روند رنجه و ترجیح میدیم که اصلا کاری باهاش نداشته باشیم. اینجا رو نگاه کنید، الان همین یه تیکه آخر ببینید قیمت داره به سمت پایین حرکت میکنه. من اگر حرکات قیمت رو رسم کنم برای شما، به این صورت. خب اینو الان بیارم کنار، اون 7 و 8 یا اون سقف و کفا رو بخوام مشخص کنم میشه کجا؟ یه دونه اینجا، یه اینجا، یه دونه اینجا، یه دونه اینجا، یه دونه اینجا و یه دونه اینجا. خب روی چارت هم اگر نگاه کنید، خب ببین از همدیگه پایین ترن دیگه. این 7 و 8 این سقف و کف پایین تر از این سقف و کفه و همینطور این سقف و کف پایین تر از این سقف و کف. پس روند من روند نزولی میشه. اینجا نگاه کنید، سقف
کف. به همین راحتی. خب پس الان توی این سقف و کفایی که من رسم کردم، توی این یه تیکه ببینید یک حرکت به سمت بالا داریم. اکثر افراد اینجا گم میشن. خب ببین داره به سمت بالا میره دیگه، دوباره داره سقف و کفای بالاتر ثبت میکنه. اما این سقف و کفهای من مگر تو دل این سقف و کف بزرگه نیست؟ نکتهشو این بالا بهتون گفتم. پس هیچ اهمیتی برای من نداره تا زمانی که سقف جدید، یعنی بالاتر از این آخرین سقف، یا کف جدید پایینتر از آخرین کف برای من به وجود بیاره. شما این رو وقتی متوجه بشید دیگه تو بازی این نمیافتید که آقا زمانی که بازار داره اصلاح میکنه، اصلاح روند نزولیشو داره انجام میده، گم نمیشید که بگید روند من روند صعودی شده. نه، روند شما هنوز روند نزولیه. میبینید که بعد از اینکه به این سقف قبلی رسید با چه فشار فروشی همراه شد و چه ریزشی روی اینجا داشتیم، ولی از اینجا تا این بالا میخواست بره ببینید چقدر طول کشیده. پس سعی کنید که سقف و کف‌های اصلی رو که پیدا می‌کنید، سقف و کف‌های داخل اون سقف و کف اصلی رو اصلا بهش اهمیت ندید. خب بریم عقب‌تر. مثلا اینجا من اینجا روندم صعودیه دیگه، ببینید داره قیمت میره بالا اومده پایین. خب من اینو بیارم اینور بذارم، میشه این سقف و کف ها میشه اینجوری. سقف و کف یکی از مهمترین و اصلی ترین نکاتی هستش که شما باید زمانی که چارت رو باز میکنید بتونید پیدا کنید. اگر موفق نشید سقف و کف ها رو پیدا کنید توی چارت گم میشید و اصلا نمیتونید متوجه بشید که روندتون به سمت بالاه، روندتون به سمت پایینه، اصلا الان باید چی کار بکنم. خب پس این سقف و کف ها رو خیلی ساده گفتم که زمانی که چارت رو شما باز میکنید، اوکی، یه ذره چارت رو از حالت زوم خارج کنید. خب توی این حالت وقتی که شما یک دید وسیع تری نسبت به اون بخشی از مارکت که دارید نگاه میکنید دارید، مثلا از این ناحیه تا این ناحیه میبینید حرکت صعودی به سمت بالا داشتیم. چرا حرکت صعودی به سمت بالا داشتیم؟ چون که یه همچین شکلی من دارم میبینم، قیمت رفته بالا، اصلاح، دوباره رفته بالا، اصلاح، دوباره رفته بالا. علاوه بر این هفتیا و هشتی هایی که داره من روی این حالت نشون داده میشه خب خیلی بیشتره. نگاه کنید اینجا من یه 8 دارم، اینجا یه 7 دارم، اینجا یه 8 دارم، اینجا یه 7 دارم. به همین واسطه شما خیلی راحت میتونید سقف و کفاتون رو مشخص کنید و وقتی که زوم میکنید حالا اونا رو بیاید دقیق تر بررسی کنید، دقیق تر مشاهده بکنید و دقیق تر علامت بذارید که سقف و کفاتون رو گم نکنید. الان من اینجا یک سقف و یک کف دارم، توی دل این دوباره یک سقف و یک کف دارم، ولی چون بین این دوتاست همچنان من اهمیتی نمیدم، ثبت میکنم یا یک سقف جدید یا یک کف جدید ثبت بشه که اینجا سقف جدید ثبت شده. پس حواستون به این مورد باشه. روندها رو اگر بتونید خیلی ساده طبق همین چیزی که بهتون گفتم یه ذره چارت رو زوم آوت میکنید، دنبال سقف‌ها و کف‌های واضح میگردید، یعنی دنبال اون بخشای میگردید که شما یک 8 یا یک 7 دارید میبینید. مثلا اینجا من یک 8 دارم میبینم، اینجا دارم یک 7 میبینم، اینجا یک 8 دارم میبینم، اینجا دارم یک 7 میبینم. علامت گذاری میکنید و خیلی ساده میتونید روند رو پیدا کنید و سقف و کفایی که تو دل سقف و کف قبلیان رو به هیچ عنوان نباید بهشون توجه بکنید، چون که اگر این کار بکنید شما سردرگم میشید و اصلا نمیتونید روند رو پیدا کنید. و مادامی که این روند رو درست بتونید تشخیص بدید،
به اصطلاح سقف و کف ها رو درست بتونید شناسایی بکنید، شما هم مسیر میشید با روند اصلی بازار و توی این شرایطه که میتونید معاملات خوبی رو بگیرید. تا ویدیوها و آموزش‌های بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. موفق و مؤید باشید. روز خوش.